روزتون بخیر دوستان. خیلی خوشحالم که دوباره اینجا میبینمتون. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیوهای امروز یه تشکر ویژه میکنم از همه کسایی که ویدیوهای قبلی رو دیدین و از کانالم حمایت کردین. اگه تازه به کانال پیوستین لطفا کانال رو سابسکرایب کنین و اون زنگوله رو هم بزنین تا به محض آپلود ویدیوهای جدید اولین کسی باشین که خبردار میشید. خب امروز قراره یکی از کتاب‌های جذاب و البته پر از نکته رو با هم بررسی کنیم. کتاب دل سگ از میخائیل بولگاکوف. اگه به داستان‌های تخیلی و در این حال اجتماعی علاقه دارین، این کتاب واقعا یه چیز دیگه است. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشین. قبل از اینکه بریم سراغ خود داستان، بذارین یه ذره درباره نویسنده میخائیل بولگاکوف صحبت کنم. بولگاکوف یکی از نویسنده‌های معروف روسیه است که بیشتر با نوشته‌های کنایه‌آمیز و طنزش شناخته میشه. جالب اینه که بولگاکوف توی دورانی زندگی میکرد که شوروی تازه شکل گرفته بود و شرایط برای نویسنده‌ها خیلی سخت بود. اونا خیلی زیر فشار سانسور بودن و اونا باید با احتیاط حرکت میکردن و متنای خودشون رو معمولا منتشر نمیکردن. بولگاکوف توی آثارش همیشه سعی میکرد نقدای تندی به جامعه و سیاست اون دوران وارد کنه، البته با یه زبان خیلی هوشمندانه و نمادین. دل سگ یکی از همین کتاب هاست که البته به دلیل همین نقدها تا سالها اجازه چاپ نداشت. این کتاب بعد از مرگ بولگاکوف منتشر شد و حسابی توی دنیا سر صدا کرد. خب بریم سراغ خود داستان. دل سگ داستان تخیلی طنزآمیز و پر از پیچیدگیه. داستان توی دل شهر مسکو و دوران بعد از انقلاب روسیه اتفاق میفته. شخصیت اصلی داستان یه دکتر جراح به اسم پروفسور فیلیپ فیلیپوویچه که حسابی توی کار خودش حرفه‌ای و معمولا آزمایشات عجیب غریبی انجام میده. پروفسور یه سگ بلگرد بی‌نوا به اسم شاریک رو یه روز پیدا میکنه و تصمیم میگیره یه عمل خیلی خطرناک روش انجام بده. اون قلب و چند تا از اندام‌های داخلی یه انسان رو به این سگ پیوند میزنه. همینجا مشخصه که قرار داستان به چه سمتی بره، درسته؟ بعد از این عمل شاریک شروع میکنه به تغییر. کم کم از یه سگ معمولی به یه موجود نصف نیمه انسان سگ تبدیل میشه. این موجود جدید حتی شروع میکنه به حرف زدن، رفتار انسانی از خودش نشون میده و وارد مسائل اجتماعی میشه. اما این تغییرات نه تنها اوضاع رو بهتر نمیکنه بلکه شرایط رو حسابی به هم میزنه. شاریک با انقلابیون میگرده، حرفای سیاسی میزنه و در این حال علاقه زیادی به دنبال کردن گربه ها داره. یعنی هم ماهیت جدید انسانی گرفته و هم اون ذات خودش رو حفظ کرده. حالا اگه بخوام یه نگاه عمیق تر به داستان بندازیم، دل سگ در ظاهر یه داستان علمی تخیلیه ولی در واقع پر از لایه‌های مختلف نقد سیاسی، اجتماعی و فلسفیه. بولگاکوف توی این کتاب به شکلی هوشمندانه جامعه شوروی بعد از انقلاب رو نقد میکنه. مثلا شاریک که یه سگ ولگرد و بی‌پناه بود، نماد طبقات پایین جامعه است، همون کارگرها و آدمای عادی. بعد از اینکه تبدیل به یه موجود انسان نما میشه، به مرور به یه موجود خودخواه و بی‌مسئولیت تبدیل میشه. از اون طرف پروفسور فیلیپوویچ که نماینده طبقه روشنفکر و نخبگان جامعه است، به دنبال پیشرفت و تغییرات علمی برای بهتر کردن دنیا بود، ولی نتیجه کارش چیز دیگه ای از آب در میاد. بولگاکوف به شکل جالب نشون میده که تغییرات سریع و مصنوعی چه توی جامعه و چه توی آدما همیشه به نتایج مطلوب نمیرسه و حتی ممکنه اوضاع رو بدتر کنه. یکی از سوالهای مهمی که توی این کتاب مطرح میشه اینه که هویت انسان چیه؟ ذات انسان از کجا میاد؟ شاریک با اینکه قلب انسان رو دریافت میکنه ولی همچنان یه موجود حیوانی باقی میمونه. اون ذات و غریزه هاش حفظ کرده. این سوالا به ما نشون میده که بولگاکوف داره به نوعی به تأثیرات جامعه و تغییرات اجتماعی بر روی انسان‌ها اشاره میکنه. این که شما با یه انقلاب نمیتونید ماهیت وجودی یک انسان رو تغییر بدید. از اون طرف طنز تلخ بولگاکوف توی این داستان فوق‌العاده است. با اینکه بعضی وقتا ممکنه اتفاقات داستان خیلی خنده‌دار به نظر بیاد، ولی پشت هر جمله و هر صحنه یه نقد اجتماعی سیاسی قوی نهفته است. مثلا بولگاکوف به نوعی داره از زبان شاریک
و پروفسور انتقادهای تندی رو به سیستم سیاسی شوروی وارد میکنه بدون اینکه مستقیم چیزی بگه. بولگاکوف به نوعی این ایده انسان نوین رو هم به چالش میکشه. اون میخواد بگه که تلاش برای ساختن یه انسان جدید از طریق تغییرات اجتماعی و فشارهای اجتماعی سیاسی میتونه فاجعه بار باشه. حالا یه خبر خوش برای شما مخاطبای این کتاب دل سگ اینه که این کتاب به فیلم سینمایی هم تبدیل شده. در سال 1988 یه فیلم روسی با همین عنوان از این کتاب ساخته شده. این فیلم به شدت به داستان کتاب وفاداره و فضای سورئال و طنز تلخ رمان بولگاکوف رو به خوبی به تصویر کشیده. این فیلم تلویزیونی در شوروی سابق ساخته شده و به دلیل وفاداری که به کتاب داره خیلی پرطرفدار هست در بین طرفدارهای بولگاکوف. اگر کتاب دل سگ خوشتون اومده، تماشای این فیلم هم میتونه برای شما جذاب باشه، چون فضای داستانی و شخصیت‌ها رو به شکلی بسیار دقیق و کامل نشون داده. خب دوستان، بریم سراغ جمع‌بندی. در نهایت کتاب دل سگ یک کتاب خیلی پیچیده است که از یه طرف داستان علمی تخیلی جذابی داره و از طرف دیگه پر از مفاهیم فلسفی و اجتماعی عمیقه. این کتاب نه فقط برای سرگرمی بلکه برای فکر کردن درباره سوالای مهمی مثل هویت انسان، تاثیر جامعه روی افراد و حتی سیاست نوشته شده. اگه دنبال یک کتابی هستین که به فکر وادارتون کنه و البته براتون هم خوشایند باشه اون نحوه نوشتن نویسنده، دل سگ قطعا یکی از اون کتاباییه که باید بخونید. خب دوستان، ممنون که تا آخر ویدیو همراه من بودین. اگه این معرفی هم براتون جذاب بود لطفاً ویدیو رو لایک کنین، نظرتون رو با من به اشتراک بگذارید. اگه هنوز سابسکرایب نکردین حتما این کار رو بکنین، چون این کار به من کمک میکنه که بهتر بتونم کار کنم در آینده و ویدیو به تعداد افراد بیشتری نشون داده بشه. لطفا اون زنگوله رو هم بزنین تا ویدیو بعدی. مراقب خودتون باشین و یادتون نره که همیشه کنجکاو بمونین و به خوندن ادامه بدین. خدا نگهدارتون.